خدمت تمام دوستای کریستال کروشی. دوستای نازنین، در ویدیو امروز میخوایم یک نکته را که خود من به تازگی آموختیم با شما دوستا او را به اشتراک بگذارم تا بتانیم وقتی که پروژه هایی را که کار میکنیم پروژه های ما به اصطلاح مقبول و منظم و عالی باشه. مثلا من برای شما تفاوت از این دوره نشان میتم. همیشه ما شما وقتی که کرشنیل میکنیم شروع کار خود وقتی که کار ما تمام میشه در این سمت کار پیش از اینکه روی کار دار بتیم 1 2 3 زنجیره میزدیم و بعد از او اینجا در بالای از 3 زنجیره ما را به حساب یک پایه کامل حساب میشد و اینجا دیگه زنجیره نمیزدیم بلکه بالای پایه بعدی خود به این شکل ما شما کرشنیل میکردیم که این 3 زنجیره ما به حساب یک پایه کامل در کار ما و شما حساب میشد. ولی مشکل کار دهی بود وقتی که ما شما به این سیستم کار میکنیم این کارهای دورای قبلی میبینین این قسمت 3 زنجیره میزنیم وقتی که این در پلوش پایه کامل خود کرشنیل میکنیم این قسمت میبینین که این رقم در کار ما خالیگاه ها با وجود میاد. در این سمت کار اینجا این قسمت های 3 زنجیره است که اینجا 3 زنجیره زدیم قسمت اینجا خالیگاه آمده. مخصوصا اگر ما کارهای اگر جاکت و چیزایی باشه که دو طرفش دوخته شوه این قدر زیاد معلوم نمیشه. ولی اگر ما شما دستمال کردن یا بعضی پروژه های دیگه داشته باشیم کار ما بسیار این قسمت هایش خالیگاه میایه و زیاد مقبول معلوم نمیشه. و حال ما این چیزی را که یاد گرفتیم و میخوایم به شما امروز به اشتراک بگذارم اینه به این شکل است. وقتی که ما شما این را میبینیم در اینجا در این دو سمت کار در شروع های کار ما هیچ خالیگاه وجود نداره. یعنی اگه تفاوت از این دور ما شما خوب از نزدیک براتون نشان بدم اینجا میبینین اینجا 3 زنجیره زدیم وقتی که در پلویش این پای کاملا کرشنیل کردیم در این قسمت خالیگاه آمده در این قسمت خالیگاه میآید در این سمت کار همچنان در اینجا و اینجا میبینین خالیگاه است. ولی در این کار خود که میبینیم در تمام راه ها هیچ در بین از این دو پایه اول دوم ما خالیگاه وجود نداره و کار ما بسیار شکل مقبول و منظم گرفته. این در این سمت کارم میبینین که کار ما بسیار مقبول و منظم است. بعد از این ما شما وقتی که اینجا کار خود تمام کردیم این دوره مکمل کرشنیل کردیم حال زنجیره نمیزنیم بلکه روی کار خود دور میتیم بدون از اینکه ما شما زنجیره بزنیم روی کار دور میتیم میاییم بدون از اینکه اون بگیریم در سر سیخ کرشنیل خود کرشنیل را دمی اولین پایه که اینجا از در بالای از در این قسمت داخل میکنیم در این زنجیره و این را کمک طویل تر ابتدا اینجا هم باش برتن بگیم این تار هم که میگیریم کمک این را طویل میسازیم و بعد از او کرشنیل اینجا داخل کرده اون از این بیرون میکنیم و این دوره با هم یک جا کرشنیل میکنیم. این شکل میبینیم اینجا که ما شما اینجا 2 حلقه داریم. حال کرشنیل خود باز بدون از اینکه اون سرش بگیریم در این حلقه اولش نه اینه بلکه در این حلقه دوم اینجا این رقم کرشنیل داخل از این حلقه میکنیم اون گرفته از این حلقه بیرون میکنیم و این رقم باز 2 تار سر سیخ کرشنیل داریم این 2 تار یکی میسازیم که این به اصطلاح طولش میشه برابر یک پایه کامل ما. اون سر سیخ کرشنیل میگیریم میاییم در بالای پایه دوم همونطور به شکل که باید کرشنیل کنیم این رقم پایه های کامل خود کرشنیل میکنیم. اینجا ما شما میبینیم که به این شکل که کرشنیل میکنیم وقتی که دورای ما تمام میشه و دور دیگر کرشنیل میکنیم اینجا خالیگاه نمیآید. همین رقم میریم ایره تا به این قسمت کرشنیل میکنیم تا اینجا باز ما براتون نشان میدم که در سر از این چی رقم باید کرشنیل کنیم. دور خود کرشنیل کردیم صرف 2 پایه ما مانده در این پایه اول ببخشید در این قسمت در این پایه ابتدا متون کرشنیل میکنیم این امو پایه ماسته که 2 زنجیره بود اون سر سیخ کرشنیل میگیریم دمی زنجیره بالایش در این قسمت کرشنیل داخل میکنیم و کوشش میکنیم که اردو حلقه زنجیری خود سر سیخ کرشنیل داشته باشیم. این رقم اردو حلقه را یعنی اینطور یکیش نمیگیریم یکی نه بلکه اردو حلقه خود در سر سیخ کرشنیل میگیریم اون بیرون کرده ابتدا دوره یکی میکنیم و باز 2 بعدی را دور ما تکمیل شد. این میبینیم حال گفتیم زنجیره نمیزنیم بلکه روی کار خود دور میتیم
بسیار کم پای خود در طویل می سازیم. این دانه یک سر سیخ کرشنیل ماست، اون نمیگیریم دمی قسمت در اینجا سیخ کرشنیل خود داخل کرده اون بیرون میکنیم. این رقم اینطور یکی می سازیم. آل در این القه اول نه، در القه دوم باز اون نمیگیریم سر سیخ کرشنیل، این همونطور محکم میگیریم که دست خود. القه دوم تنها این یک القه داریم سر سیخ کرشنیل، اون ازش بیرون کرده و این رقم کرشنیلش میکنیم و باز میاییم در پایه بعدی، پایه کامل معمولی خود کرشنیل میکنیم. به می سیستم ما شما میریم و کرشنیل میکنیم. اگر که ما شما پایه ما دبل باشه، اینجا ما شما 3 بار همی زنجیره میزنیم، 2 بار نه بلکه 3 بار زنجیره میزنیم. و اگر پایه ما این نیمه باشه، پایه کامل نباشه، در پایه نیمه خود ما شما باز زنجیره خود طویل نمیکنیم. خب این دوره کرشنیل میکنیم، دوره بعدی را باز ما شما پایه نیمه کرشنیل میکنیم که دوام براتون نشان بدم. دوره خود تمام کردیم، حالا زنجیره نمیزنیم، روی کار خود دور میتیم. گفتیم در این دور پایه نیمه کرشنیل میکنیم. برای کرشنیل پایه نیمه هم حالا این کوکرک سر سیخ کرشنیل داریم، زیاد طویل نمیسازیم، به می شکل که هست این را میمانیم این رقم و زنجیره میزنیم. باز امی رقم القه دوم سر سیخ کرشنیل میگیریم، عیناً مثل مو پروژه بیشتر از، ولی صرف امی اولین زنجیره را که میزنیم کوک خود طویل نمی کنیم. این به این شکل به خاطر که طول پایه ما زیاد بلند نشه. اون سر سیخ کرشنیل میگیریم و در پایه بعدی میاییم داخل میکنیم. حالا چون پایه ما نیمه است، عرصه از زیر یک جای سیخ کرشنیل بیرون میکنیم و همین رقم این میریم دور خود پایه. دیدین طول پایه ما برابر آمد با از این پایه نیمه پالوش. به می سیستم کرشنیل میکنیم و یک بار دیگه باز براتون نشان میتم که در این آخر کار چی رقم بالای از این کرشنیل شود. این 2 پایه ما مانده که کرشنیل کنیم، این پایه بالای از این پایه خود این رقم یک پایه نیمه، اون سر سیخ کرشنیل میگیریم و در اینجا گفتیم که اینه در این 2 القه خود باید ما شما سر سیخ کرشنیل بگیریم. خب اون گرفتیم، 2 القه را این رقم سر سیخ کرشنیل میگیریم، اون بیرون میکنیم و عرصهش یکی میسازیم. روی کار دور میتیم. گفتیم دانی خدا یا کوک خدا طویل نمیکنیم به میش رقم و یک بار دیگه باز در القه دوم، القه اول نید، القه دوم می رقم کرشنیل داخل کرده اون بیرون میکنیم، زنجیره میزنیم و در پالوش رقم پایه نیمه خدا کرشنیل میکنیم. این بود از این نکته که امروز خواستم با شما دوستان در میان بگذارم. اینا میبینین که تفاوت کار ما چقدر زیاد است. این کار ما چقدر 2 سمت کار ما، گوشه های کار ما مقبول و منظم و بدون خالیگاه آمده، ولی اینجا کار ما این رقم یک شکل داشت. بعد از این دیگه در پروژه هایی که ما شما کرشنیل میکنیم، وقتی که کار خودم ما شما شروع میکنیم 3 زنجیره نمیزنیم، بلکه از این نکته که امروز ما شما کار کردیم با این سیستم کار میکنیم که کارهای ما مقبول و منظم بیاید. امیدوار هستم که این مورد پسندتان واقع شده باشه و براتون مفید باشه و به دردتان بخوره. تا ویدیوهای بعدی به خداوند میسپارمتان. شاد و موفق باشین.